دموکراسی آمریکایی کارخانه دیکتاتورسازی، این تعبیر فرمانده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از تلاش آمریکا برای سیطره فراگیر سیاسی بر جهان است. مروری بر سیاست‌های آمریکا که امروز در مراسم 13 آبان به آن اشاره شد. قرار چندین و چند ساله یک ملت برای فریاد استکبار ستیزی. روز 13 آبان، روز دانش آموز و روز ملی استکبار ستیزی و حضور دانش آموزان و قشرهای مختلف مردم در مراسم گرامی داشته این روز در تهران و شهرهای مختلف کشور. تسخیر لانه جاسوسیه و خب ما خیلی خوشحالیم و افتخار میکنیم به دانش آموزان نسل‌های قبل از ما که روز بزرگی به نظر من رقم زدن. ما امروز اومدیم چه بگیم؟ ما حسین فهمیدهای زمان پشت ولایت فقیم. باز هم اگه قرار باشه شهید فهمیده ها برن میریم و باز هم پای این انقلاب وایم. ما اومدیم که میثاق دوباره با شهدا داشته باشیم. مرگ بر استکبار! مهمان ویژه سمنان آقای رئیس جمهور هم امروز در مراسم این شهر حاضر شد. او از سابقه ده‌ها سال دشمنی آمریکایی‌ها با ملت ایران گفت و تأکید کرد هرگز از منافع کشور عقب نشینی نخواهیم کرد. ما تلاشمون آن است که منافع ملت در هر حال حفظ بشه. همچنانی که گفتیم میز مذاکره رو ترک نکرده و نمی کنیم، اما در مقابل زیاد خواهی ها و در مقابل کسانی که می خواهند با روحیه سلطه طلبی و سلطه خواهی منافع ایران رو، منافع ملت عزیز رو بهش بیتوجهی کنند، ما در مقابل این بیتوجهی ها و در مقابل این نقض پیمان ها هم ایستادگی خواهیم کرد. رئیس جمهور از برخورد اخیر سپاه پاسداران با نیروهای آمریکایی نیز تقدیر کرد. اونچه روز گذشته از طریق سیمای جمهوری اسلامی پخش شد در مورد مقاومت سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در مقابل حرکت زشت امریکایی ها، با تمام وجود اونچه امریکایی ها انجام دادن در افکار عمومی تقبیح و اونچه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی انجام داد مورد تقدیر و تشکر همگان است. اینجا مقابل لانه جاسوسی در تهران هم امروز تجمع کنندگان کم نبودند. در روزی که هم در حافظه تاریخی ملت ایران ماندگار شده و هم زخمی کهنه برای آمریکاست که هر چند وقت یک بار سر باز می‌کند، همین تنبیه و تحقیر اخیر آمریکایی‌ها به دست نیروی دریایی سپاه شاید آنها را دوباره به یاد تسخیر لانه جاسوسیشان انداخت. دیروز بر همه دنیا نشون دادیم که واقعا قدرت آمریکا پوشالی و رو به افول. دست درازی کنم مثل اون پهپادی که ساقط کردیم، مثل این کشتی که دوباره ازشون پس گرفتیم، باز هم همین کار رو باشون میکنیم. باید یه استکبار به این مغروری رو، باید این چنین دماغش رو به خاک مانیم. خدا رو شکر با کمک خداوند رسوای عالم شدن. ما مردم ایران هرگز تسلیم نمیشیم و به این دشمن بزرگ و شیطان بزرگ اعتماد نمی کنیم. به آمریکا و بقیه کشورهای حاشیه خلیج فارس نشون دادن خلیج فارس همیشه خلیج فارس و همیشه خلیج امن این منطقه. آمریکایی‌ها صدای خرد شدن استخونشون شنیده میشه و زمان همینطور که حضرت آقا فرمودن
زمان بزن و در رو دیگه تموم شد. بزنید میخورید، شک نکنید. فرمانده سپاه پاسداران هم سخنران مراسم امروز تهران بود. سردار سلامی از شکست‌های پی در پی آمریکایی‌ها از ملت ایران گفت و اینکه گویا هنوز از این شکست‌ها عبرت نگرفتند. قدرت این ملت و عظمت او را به رسمیت بشناسند. به همسایگانمان هم میگوییم نیازی نیست برای برقراری امنیت از کسانی کمک بگیرید که در تأمین امنیت خود ناتوانند. امنیت این منطقه برقرار است. این را همگان دیدند. و این 13 آبان نیز در دفتر ظلم ستیزی ملت ایران ثبت شد. 13 آبان نماد شکست هیمنه پوشالی آمریکاست، شکستی که بارها بعد از انقلاب اسلامی تکرار شده و قدرتی رو به چالش کشیده که خودش رو کدخدای دهکده جهانی میدونه. حسین وقتی، ایران، خبرگزاری صدا و سیما.